خرکیف جنون دل شیدایی خیشم، حیران پریشانی و تنهایی خیشم. با اینکه لجنمال و عباپوش حقیرم، خرسندم و دنبال پول چایی خیشم. ما سینه زدیم اسکلا رقصیدند، بر ریش و نظام صیدلی خندیدند. ما پاک خاران صف اول بودیم، از آخر مجلس دم ما را چیدند. سلام عرض می کنم خدمت حضرت آقا. عمرت به سر نمی رسد و طی نمی شود، هی خواستی که نفله شوی هی نمی شود. آفرین. پرسیده ای که کی مخ تو منگ می شود، هر روز و شب عزیز بگو کی نمی شود. راهیست راه گور که باید به سر دوید، با سری دویدن و لیلی نمی شود. انشاءالله. خیلی خوب، انشاءالله موفق باشید. خوبه، شماها آینده های خوبی دارید انشاءالله. میان کار سر از کاهدان در آوردیم، میان کار سر از کاهدان در آوردیم. چقدر پشکل از این آشیان در آوردیم. چقدر از توی بیت شما متاع خوب، چقدر پول مفت چنگمان در آوردیم. چقدر از توی جیب تو سکه های زر، چقدر آینه و شمعدان در آوردیم. آفرین، واقعیت هایی رو بیان کردید. خیلی خوب آقای بیامرز. آب از سرت گذشت و به فردا امید نیست، داغون شدن هنوز برایت بعید نیست. امشب یه حال طنز به من دست داده است، اما تو را دریغ مجال شنید نیست. بی سور و سات عشق چه باده چه بنگ ناب، فرقی میان جنس قدیم و جدید نیست. چه فضای قشنگی ترسیم کردید. خیلی خوب. 57 باز سر کوچه نشسته است، چیزی به جز قیام جوانان پدید نیست. آفرین آفرین آفرین، خیلی خوب، دست شما درد نکنه. صیدلی یا روزخوانی را که تعلیم تو کرد، ای گدا بلبل زبانی را که تعلیم تو کرد. آفرین. روزخوانی گر نباشد زندگی پژمردگی است، راه و رسم روزخوانی را که تعلیم تو کرد. آفرین آفرین آفرین، خیلی خوب خیلی خوب خیلی خوب. از تو درس مرگ و راز غارتی آموختیم، رمز کشتار جهانی را که تعلیم تو کرد. میدمد در پای منقل دم به دم دود غلیظ، حق بازا شارلاتانی را که تعلیم تو کرد. خوبه خوبه. در جواب هرچه پرسیدم تبسم کرد و گفت عادل این پاچه خورانی را که تعلیم تو کرد. طیب الله انفاسکم انشاءالله.